با درود بیکران خدمت شما بینندگان محترم، من کشیش جانگیر خیلی خوشحالم که با پنجمین برنامه از مجموعه برنامه‌های شناخت کتب عهد جدید تحت عنوان معرفی انجیل مرقس در خدمتتون هستم. اجازه بدید تا رؤوس مطالب این جلسه رو خدمتتون عرض کنم. مطالعه امروز ما در 6 بخش انجام خواهد شد که از این قرار هستند. ابتدا در بخش اول به معرفی شخص مرقس خواهیم پرداخت و در بخش دوم نویسنده، تاریخ و محل نگارش انجیل مرقس رو با هم بررسی خواهیم کرد. در بخش سوم به بررسی پیشینه و چارچوب انجیل مرقس خواهیم پرداخت. این مسئله باعث میشه که ما در مضمون و زمینه اون دوره قرار بگیریم و ببینیم که چه وقایعی و چه اتفاقاتی افتاده که این انجیل نوشته شده. در بخش چهارم محتوای انجیل مرقس رو بررسی خواهیم کرد. بخش پنجم به فهرست مطالب انجیل مرقس خواهیم پرداخت. در آخرین بخش یعنی بخش ششم یک تاکید اصلی انجیل مرقس نام داره که ببینیم هدف نگارش از انجیل چی بوده. پس بیایم مطالعه‌مون رو با بخش اول تحت عنوان معرفی مرقس بپردازیم. مرقس که انجیل مرقس به نام او نامیده شده از یاران صمیمی پتروس رسول بود که در 3 قسمت از اعمال رسولان با عنوان یوحنای ملقب به مرقس از او یاد شده. اشاراتی که در کتاب اعمال رسولان به یوحنای ملقب به مرقس شده از این قرار هستند. اولین اشاره در اعمال باب 12 آیه 12 مربوط به زمانی میشه که پتروس توسط فرشته از زندان رهایی میابه به خانه مریم مادر یوحنای ملقب به مرقس، جایی که بسیاری برای آزاد شدن او دعا میکردن میره. اشاره دوم در اعمال باب 12 آیه 25 هست. هنگامی که پتروس و همراهانش از اورشلیم به انطاکیه برگشتن، یوحنای ملقب به مرقس رو با خودشون بردن. سومین اشاره در اعمال رسولان باب 15 آیات 37 و 39 هست. مربوط به زمانی است که پولس با بردن مرقس برای سفر بشارتی مخالفت میکنه. حالا چرا یوحنای ملقب به مرقس؟ در قرن اول میلادی یوحنا رایجترین نام عبری و مرقس رایجترین نام رومی بود. از این جهت برای کسی که نام عبری رومی مثل یوحنای ملقب به مرقس داشته باشه غیر عادی نبوده. همونطور که در مورد شاول که پولس نیز نامیده میشد میبینیم. مرقس پسر مریم یکی از دوستان رسولان بود که در منزلش برای رهایی پتروس جلسه دعا تشکیل شد. همچنین که احتمال میره که میگن این خونه پایگاه رهبران و پیشوایان مسیح اورشلیم بوده. روشنه که پتروس بعد از رهایی از زندان مستقیما به این منزل میره و از همین امر معلوم میشه که او اطمینان داشت که میتونه پیشوایان مسیح رو در اونجا بیابه. این مسئله رو در اعمال باب 12 آیات 11 و 12 میتونیم بخونیم، به طوری که میگوید پتروس که تازه متوجه ماجرا شده بود به خود گفت پس حقیقت دارد که خداوند فرشته خود را فرستاده مرا از چنگ هیرودیس و یهودیان رهایی داده است. آنگاه پس از لحظه ای تأمل به خانه مریم مادر یوحنای معروف به مرقس رفت. در آنجا عده زیادی برای دعا گرد آمده بودند. برخی از مفسرین احتمال میدن که بالاخانه‌ای که عیسی و حواریون در اونجا عشای ربانی برگزار کردند و جلسه دعای قبل از پنتیکاست هم در این مکان تشکیل شد. در هر حال از همان ابتدای تشکیل کلیسا مرقس با پیشوایان مسیح آشنایی کامل داشته. علاوه بر این از اونجایی که مادر مرقس هم مالک خانه و هم غلامانی داشت میتونیم نتیجه بگیریم که خانواده ثروتمندی بودن. برنابا پسر عموی مرقس هم دارای املاکی بود، چون در اعمال باب 4 میخونیم که او زمینی رو که داشت میفروشه و قیمت اون رو به رسولان واگذار میکنه. این مسئله رو در اعمال باب 4 آیات 36 و 37 اینگونه میتونیم مشاهده کنیم که میگوید شخصی بود به نام یوسف که رسولان او را برنابای واعظ نام نهاده بودند. او از قبیله لاوی و اهل قبرس بود. او مزرعه خود را فروخت و پولش را آورد و پیش قدمهای رسولان گذاشت. در اعمال باب 11 آیه 30 میخونیم که برنابا همراه با پولس به اورشلیم میره و اعمال باب 12 آیه 25 میگوید که او در مراجعت به انطاکیه مرقس رو همراه خودش میبره. وقتی برنابا و پولس اولین مسافرت بشارتی خودشون رو شروع کردن،
مرقس به عنوان ملازم یا همراه با اونها بود. اینو مثلا در اعمال باب 13:5 میتونیم مطالعه کنیم. و هنگامی که در قبرس مشغول کار بودن با اونها میمونه. ولی وقتی از قبرس به طرف قسمت‌های اصلی آسیا حرکت کردن، مرقس از اونها جدا شد و به اورشلیم مراجعت کرد. در اعمال باب 13 این مسئله رو عنوان کرده. از این مطلب میتونیم نتیجه بگیریم که برنابا باعث شد مرقس وارد خدمت به خدا بشه. زمانی که برنابا به پولس پیشنهاد داد که در دومین سفر بشارتیشون مرقس رو به همراه ببرن، پولس این درخواست رو نپذیرفت، چون او در ادامه سفر قبلی با اونها همراهی نکرده بود. از این جهت میان پولس و برنابا اختلاف به وجود میاد و باعث میشه که این دو نفر یعنی پولس و برنابا از یکدیگه جدا بشن. این مسئله رو در اعمال باب 15 آیات 36 الی 39 اینگونه میتونیم مطالعه بکنیم که میفرماید: پس از چندی پولس به برنابا پیشنهاد کرد که بازگردند و به شهرهایی که قبلا در آنجا موعظه کرده بودند سر بزنند تا ببینن مسیحیان جدید در چه حالند. برنابا موافقت کرد و خواست یوحنا معروف به مرقس را نیز با خود ببرند. ولی پولس با این کار مخالف بود، چون میگفت مرقس در پنفلیه آنان را ترک نموده و با ایشان همکاری نکرده است. اختلاف آنان بر سر این موضوع به قدری شدت گرفت که از هم جدا شدند. برنابا و مرقس به قبرس رفتند. از قرار معلوم این اختلاف بین پولس و برنابا باعث رشد و بلوغ روحانی یوحنای ملقب به مرقس میشه، به طوری که با گذشت زمان پولس نیز به این مسئله پی میبره. به همین دلیل او در نامه به کولسیان از اونها میخواد که مرقس رو به گرمی پذیرا بشن. کولوس باب 4 آیه 10 در این رابطه چنین میگوید: ارستخوس که با من در زندان است و مرقس پسر عموی برنابا به شما سلام میرسانند. همانگونه که قبلا هم سفارش کردم، هرگاه مرقس نزد شما آید از او به گرمی پذیرایی کنید. و در رساله فیلیمون پولس مرقس رو همکار خود مینامه، به طوری که در فیلیمون آیه 24 میگوید: همچنین همکاران من مرقس، ارستخوس، دیماس و لوقا سلام میرسانند. و همچنین بعدها به تیموتائوس پولس رسول چنین مینویسه. در دوم تیموتائوس باب 4 آیه 11 میگوید: مرقس را برداشته با خود بیاور، زیرا که مرا به جهت خدمت مفید است. بلوغ روحانی مرقس و مفید بودن او در خدمت میتونه به نوعی از خدمت پتروس تأثیر گرفته باشه. شیوه توصیف پتروس و نام بردن از مرقس تحت عنوان پسر من مرقس در اول پتروس باب 5 آیه 13 نشان ارتباط نزدیک این دو نفر هست، یعنی پتروس و مرقس. از اونجایی که پتروس با ضعف‌ها و کاستی‌های روحانی غریبه نبود، شکی نیست که با تأثیرش بر مرقس میتونست اون مرد جوان رو یاری کنه تا بر تزلزل و بی‌ثباتی دوران جوانیش چیره بشه و بتونه خدمتی رو که خدا از او خواسته به انجام برسونه. مرقس از ابتدای شروع کلیسا در آن بوده و مخصوصا در سالهای بین 30 الی 65 میلادی که پیام کلیسا از اورشلیم به روم رسید در آن فعالیت داشته. یوسبیوس در روایتی مرقس رو پایه‌گذار کلیساهای اسکندریه مینامه. حال بیایید نگاهی به مطالب موضوع بخش دوم تحت عنوان نویسنده، تاریخ و محل نگارش انجیل مرقس بیندازیم. شهادت‌های اولیه که در مورد انجیل مرقس وجود دارن عموماً اون رو با موعظه‌های پتروس در روم در دهه 7 میلادی مربوط میکنن. پاپیاس اسقف هیروپولیس حدود سال 140 میلادی در این رابطه چنین نوشته: آن پیشوا یعنی یوحنای رسول چنین گفت: مرقس که تفسیرگر پتروس گشته بود، هر آنچه پتروس به یاد داشت به دقت مکتوب نمود. با این حال سخنان و کارهای مسیح را به ترتیب وقوعشان بیان نکرد، چرا که او به طور مستقیم نه سخنان خداوند را شنیده بود نه در کنارش حضور داشت، اما همانطور که اشاره شد بعدها همکار پتروس گشت. پتروس نیز تعالیم خویش را بنابر آنچه برای مخاطبانش ضروری میدانست در اختیار مرقس قرار داد. یوسبیوس همچنین از قول کلمنت اسکندریه تقریبا سال 180 میلادی
میگوید که شنوندگان پتروس به مرقس اصرار کردند که تعالیم شفاهی پتروس رو ثبت کنند و پتروس نیز اجازه داد که انجیل مرقس در کلیساها خوانده بشه. از اوریجن که جانشین کلمنت بود تقریبا سال 225 میلادی نیز نقل شده که مرقس انجیل خودش رو تحت نظر پتروس نوشت. آیرینیوس یکی از پدران کلیسا هم این روایت رو تایید میکنه و چنین میگه: بعد از درگذشت پتروس و پولس، مرقس موعظه های پتروس را که ثبت کرده بود به ما انتقال داد. نکته شایان توجه در این روایات این است که اونها در مورد اینکه مرقس نویسنده انجیل دوم هست اتفاق نظر دارند و همه اون رو به موعظه های پتروس مربوط میکنن. از متن انجیل مرقس میشه به چند نکته دیگه هم در رابطه با نویسنده اشاره کرد که از این قرارن. اول اینکه تاکید نویسنده انجیل مرقس بیشتر بر حقایق است تا موضوعات کلی. دوم اینکه احتمالاً نویسنده شاهد عینی دستگیری عیسی در باغ جتسیمانی بوده، به طوری که مرقس باب 14 آیات 51 و 52 ذکر شده که یک جوان از دور به دنبال عیسی می آمد. گرچه درباره هویت او اشاره نشده و معلوم نیست که این شخص در این جریان چه نقشی داشته، محققین این احتمال رو میدن که نویسنده خاطره شخصی خودش رو که براش مهم بوده ذکر کرده، هرچند وجود این واقعه در متن اصلی وقایع تاثیر زیادی نداشته. لازم به ذکره که این واقعه در سایر اناجیل هم نظر ذکر نشده. در هر صورت چنانچه این موضوع اشاره به مرقس باشه، در این صورت او شاهد عینی بسیاری از وقایع مربوط به ساعات آخر زندگی عیسی بوده. مورد سوم این که مرقس باب 15 آیه 21 به شمعون قیروانی پدر اسکندر و روفوس اشاره میکنه که این دو نفر در وقایع انجیل نقشی نداره و نامشون فقط در اینجا ذکر شده. احتمالاً دلیلش اینه که از آشنایان شخصی نویسنده انجیل مرقس و خوانندگان اون بود. نکته چهارم این که روایات تعیین میکنن که مرقس مدتی معاون پتروس بوده. از این جهته که پتروس در اول پتروس باب 5 آیه 13 به مرقس اشاره میکنه. نکته پنجم اینه که از مقایسه موعظه پتروس در اعمال باب 10 آیات 34 تا 43 با متن انجیل مرقس میتونیم نتیجه بگیریم که طرح موعظه ذکر شده کاملا شبیه به طرح متن انجیل مرقس است. این نکته نشون میده که مطابق با روایات ذکر شده مرقس موعظه های اولیه پتروس رو در انجیل خودش ثبت کرد. بنابراین از اونجا تا کنون از متن استخراج شد میتونیم در رابطه با مرقس که نویسنده این انجیل هست این نتایج رو بگیریم. اول اینکه مرقس در یک محیط مذهبی یهودی پرورش یافت. دوم اینکه در مورد بعضی از مطالب قید شده در انجیل مرقس او شاهد عینی بوده. سوم اینکه مصاحبت نزدیکی با رسولان کلیسای اولیه داشت و از موعظه ها و از خبر خوش یا انجیلی که بشارت میدادند کاملا مطلع بود. نکته چهارم اینکه مرقس شخصا در کار موعظه شرکت داشته و شاهد آغاز بشارت به غیر یهودیان بوده. به عبارتی میتونیم بگیم که انجیل مرقس اثر یکی از واعظان دوره رسولان بوده که با موعظه های مربوط به عیسی آشنایی کامل داشته و اونها رو همونطوری که شنیده بدون هیچ کم و کاست یا تغییری ثبت کرده. مرقس در نگارش انجیلش هیچ تفسیر شخصی بر شرح حال عیسی ارائه نمیده، بلکه فقط به ذکر حقایق اکتفا میکنه. پدران اولیه کلیسا به یک دل و یک زبان مهر تایید زدن که مرقس نویسنده دومین انجیل در فهرست کتب عهد جدید هست. حدوداً سال 150 میلادی جوستین شهید از پدران کلیسا انجیل مرقس رو خاطرات پتروس نامید. او معتقد بود مرقس انجیل خود رو در روم به نگارش در آورد. کلیسای اولیه یک صدا بر این باور بودند که این انجیل در روم و برای مسیحیان غیر یهودی روم نوشته شده، یعنی رومیان. از این رو نظر اونها با گفته جوستین کاملا همخوانی داشت. آیرینیوس هم در نوشته خود به سال 185 میلادی مرقس رو شاگرد و تفسیرگر پتروس نامید و خاطر نشان کرد که دومین انجیل در واقع مطابق با مطالبی است که پتروس درباره مسیح موعظه کرد.
مطابق با سخنان عیسی در مرقس باب 13 آیه 2 که به ویرانی اورشلیم و خراب شدن معبد در سال 70 میلادی اشاره کرده، تاریخ نگارش این انجیل باید پیش از سال 70 میلادی باشه. در نتیجه پژوهشگران مسیحی که قاطعانه باور دارند کتاب مقدس الهام الهی است، تاریخ نگارش انجیل مرقس رو بین سالهای 50 تا 70 میلادی برآورد کردند. با این گفته به مطالعه بخش سوم تحت عنوان پیشینه و چارچوب انجیل مرقس میپردازیم. همونطور که در بخش قبل اشاره کردم، محققین مسیحی به دلایل بسیاری که از متن انجیل مرقس حاصل کردن بر این باورن که این انجیل خطاب به غیر یهودیان روم نوشته شده. بخشی از دلایلی که از متن انجیل مرقس استخراج شده از این قرار هستند. اول اینکه مرقس برای مخاطبین رومی واژگان آرامی رو ترجمه کرده. به عنوان مثال در مرقس باب 3 آیه 17 میخونیم که میفرماید یعقوب پسر زبدی و یوحنا برادر یعقوب این هر دو را بوأنرجس یعنی پسران رع نام گذارد. و در مرقس باب 5 آیه 41 میخونیم که میگوید پس دست دختر را گرفته به وی گفت تلیتا قومی، که معنی آن این است ای دختر تو را میگویم برخیز. در مرقس باب 7 آیه 34 نیز اصطلاح دیگه هست که میگوید و به سوی آسمان نگریسته آهی کشید و بدو گفت افتح یعنی باز شو. همچنین در مرقس باب 15 آیات 22 و 34 که میگوید پس او را به موضعی که جلجتا نام داشت یعنی محل کاسه سر بردن. و ادامه میده و در ساعت نهم عیسی به آواز بلند ندا کرده گفت ایلوی ایلوی لما سبقتنی یعنی الهی الهی چرا مرا واگذاردی. نکته دوم در رابطه با اینکه این انجیل مخاطبینش رومی بودن، این که به جای اصطلاحات یونانی معادل اونها رو در زبان لاتین به کار برده. به عنوان مثال عباراتی چون لژیون در مرقس باب 5 آیه 9، دینار و فلس در مرقس باب 12 آیه 15 و 42، دارالولایه و یوزباشی در مرقس باب 15 آیات 16 و 39 هست. نکته سوم این که مرقس زمان رو هم بر اساس معیار زمانبندی رومیان محاسبه کرده. مثلا عبارت پاس چهارم از شب در مرقس باب 6 آیه 48 و بانگ خروس در مرقس باب 13 آیه 35. نکته چهارم این که همچنین مرقس برای تفهیم مخاطبین رومی آداب و رسوم یهودیان رو به دقت توضیح میده. مرقس باب 3 آیات 7 الی 4 و باب 14 آیه 12 و باب 15 آیه 42 به این مسئله اشاره دارن و از اشاره به برخی موارد خاص هم مانند اشاره به فهرست نسب‌نامه‌های انجیل متی و لوقا صرف نظر کرده. از این جهته که در این انجیل یعنی انجیل مرقس به ندرت به عهد عتیق اشاره شده و کمتر به مسائلی پرداخته که به طور خاص فقط برای مخاطبین یهودی جالب بوده. از جمله این موارد میتونیم به انتقاد عیسی از فریسیان و صدوقیان اشاره بکنیم که فقط یک بار در مرقس باب 12 آیه 18 از صدوقیان نام برده شده. نکته پنجم این که وقتی که در مرقس باب 15 آیه 21 سخن از شمعون قیروانی به میان میاد، مرقس او رو پدر روفوس که از ایمانداران سرشناس کلیسای روم بود و در رومیان باب 16 آیه 13 اون رو معرفی میکنه. نکته ششم این که مرقس انجیلش رو به سبکی مینویسه که مورد علاقه مخاطبین رومیش باشه، به طوری که مطالب رو فشرده و روشن و صریح بیان میکنه، چون رومیان از مباحث و بسط کلام ناراحت میشدن، علاقه ای نداشتن به بسط کلام. در هر حال هدف انجیل مرقس این بود که پیام مسیح رو به اتباع معمولی رومی که افرادی کاری و بی اطلاع از امور روحانی بودن برسونه. تاریخ کلیسا بر این شواهد مهر تایید گذاشته. از این جهت نتیجه میگیریم که غیر یهودیان روم مخاطبین انجیل مرقس بودن. این مطلب ما رو به مطالعه بخش چهارم امروز تحت عنوان محتوای انجیل مرقس میبره. همونطور که اشاره شد، انجیل مرقس شرح تاریخی قسمت‌هایی از کار عیسی مسیح خداوند است. روش
مرقس در ارائه مطالب کاملا عینی و توضیحات بسیار بسیار مختصر میده. بنابراین انجیل مرقس بسیار خلاصه، واقع بینانه، کوتاه، روشن و پرقدرت هست. مثل یه آلبوم عکسی که از یک شخص به خصوص تهیه شده. انجیل مرقس هم یک سری تصاویر مهم از عیسی مسیح رو ارائه میده و حتی تلاش نمیکنه که بین اونها ارتباط نزدیک ایجاد بکنه. در هر صورت وقتی به تمام مطالب توجه میکنیم در خواهیم یافت که مرقس حقیقتا شخصیت و اعمال عیسی مسیح رو به خوبی به تصویر کشیده. اجازه بدید تا در اینجا قدری به موضوع اصلی انجیل مرقس اشاره بکنم که با یک مقدمه بسیار مناسب در اول آیه انجیل مرقس شروع میشه که میفرماید مرقس باب 1 آیه 1 ابتدای انجیل عیسی مسیح پسر خدا. این جمله بسیار مناسب و خوبی برای مقدمه انجیل مرقس محسوب میشه که پس از اون نویسنده به موضوع اصلی یعنی معرفی عیسی به عنوان خادم رنجیده خداوند میپردازه، به طوری که در مرقس باب 10 آیه 45 میخونیم که میفرماید پسر انسان نیز نیامده تا مخدوم شود بلکه تا خدمت کند و تا جان خود را فدای بسیاری کند. کارهای عیسی بیش از تعالیم او در کانون توجه مرقس قرار دارند. او به ویژه بر خدمت و قربانی عیسی تاکید میکنه. مرقس به دلیل اینکه جان کلام و اصل موضوع تعالیم عیسی رو بیان کنه از درج موعظه‌های طولانی که در سایر انجیل‌ها ثبت شدن خودداری کرده و به یک بازگویی کوتاه بسنده کرده. همچنین او از اشاره به نیاکان عیسی و شرح تولد او چشم‌پوشی کرده و انجیلش رو از خدمت عمومی عیسی مسیح با تعمید یافتنش به دست یحیای تعمید دهنده در بیابان آغاز کرده. تأکید مرقس بر جزئیاتی هستش که نشانگر جنبه انسانی پسر خداست. در اینجا به آیاتی که در انجیل مرقس به جنبه انسانی مسیح اشاره کردن نگاهی میاندازیم. مثلا در مرقس باب 7 آیات 33 و 34 قبل از اینکه عیسی مسیح شخص ناشنوایی رو شفا بده به سوی آسمان نگاه میکنه و آهی میکشه. در مرقس باب 8 آیه 12 میگوید که عیسی آهی از دل برآورد. در مرقس باب 9 آیه 36 و باب 10 آیات 13 الی 16 از مردمی که مانع آمدن کودکان به نزد او میشدن خشمگین میشه و اطفال رو به آغوش میکشه. عواطف انسانی مسیح رو میشه به ترحم او در مرقس باب 1 آیه 41 و باب 6 آیه 34 و در مرقس باب 3 آیه 5 غضب و محزون شدن او ملاحظه کرد. از جمله جنبه‌های انسانی عیسی که در انجیل مرقس به اونها اشاره شده محدودیت‌های اوست. به عنوان مثال خوابیدن او در کشتی در مرقس باب 4 آیه 38، گرسنه شدن مسیح در مرقس باب 11 آیه 12، بی اطلاعی او از برخی وقایع یا زمانها در مرقس باب 13 آیه 32. مرقس با این گونه اشارات بیش از نویسندگان انجیل‌های دیگه انسان بودن مسیح رو به وضوح نشون داده. البته در انجیل مرقس هیچ کوششی به عمل نیامده که عوامل مافوق الطبیعه زندگی مسیح مخفی و یا اغراق آمیز جلوه بشه. تقریبا تمام معجزات نه برای تظاهر یا تبلیغ بلکه جهت برآورده کردن احتیاجات ویژه انسان‌ها انجام شده. روشنه که عیسی با نظم و آرامش به طرف هدفی که داشت رهسپار بود. در این خصوص نکته جالب دیگه این که مرقس حتی در چند اشاره ضمنی به 3 پیشگویی در مورد مسیح، در مورد قیام یا رستاخیزش از مردگان باز به جنبه انسانی او تاکید میکنه، به طوری که در اولین پیشگویی مسیح میفرماید در مرقس باب 8 آیه 31 لازم است پسر انسان بسیار زحمت کشد، کشته شده و بعد از 3 روز برخیزد. دومین پیشگویی مسیح در مورد رستاخیزش در مرقس باب 9 آیه 31 میخونیم که پسر انسان به دست مردم تسلیم میشود و او را خواهند کشت و بعد از مقتول شدن روز سوم خواهد برخاست. و در سومین پیشگویی در مورد رستاخیزش از مردگان در مرقس باب 10 آیات 33 و 34 عیسی مسیح میفرماید مردم مرا یعنی پسر انسان مسخره خواهند کرد و روی صورتم آب دهان انداخته
مرا شلاق خواهند زد و سرانجام مرا خواهند کشت، ولی بعد از 3 روز دوباره زنده خواهم شد. با توجه به اونچه از محتوای انجیل مرقس گفته شد، میتونیم نتیجه بگیریم که مرقس خوانندگانش رو آزاد میذاره تا در مقابل اونچه درباره شخصی که به عنوان یک انسان و در عین حال بالاتر از انسان خوندن تصمیم بگیرن. این مطلب ما رو به بخش 5 از مطالعه امروز تحت عنوان فهرست مطالب انجیل مرقس میبره. تهیه فهرست مطالب انجیل مرقس به خاطر سبک نگارش اون مشکله، چون مرقس برای رسوندن پیامش به خوانندگان به جای اینکه مطالب رو به تدریج به اوج برسونه، انتظار داره که خواننده مقصود او رو از تمام انجیل درک بکنه. در اینجا به 2 نوع تقسیم بندی فهرست مطالب انجیل مرقس اشاره میکنم که میشه برای مطالعه ما مفید باشه. ابتدا توجه شما رو به فهرست 7 قسمتی مریل سیتنی، نویسنده و استاد الهیات، جلب میکنم که بدین شرح هست. اولین بخش قسمت آمادگی نام داره. باب 1 آیات 2 الی 13 هست. بخش دوم شروع خدمت عیسی مسیح از باب 1 آیه 14 شروع میشه تا باب 5 آیه 43. قسمت سوم تکمیل خدمت او در باب 6 آیه 1 الی باب 8 آیه 26 هست. قسمت چهارم پایان خدمت مسیح در باب 8 آیه 17 الی باب 10 آیه 31. قسمت پنجم آخرین سفر مسیح که از باب 10 آیه 32 آغاز میشه الی باب 13 آیه 37. قسمت ششم مربوط به زحمات مسیح هست از باب 14 آیه 1 الی باب 15 آیه 47. و هفتمین قسمت، آخرین قسمت، رستاخیز مسیح یا زنده شدن مسیح از مردگان هست که در باب 16 آیات 1 الی 20 به اون اختصاص داده. تنظیم این فهرست بر اساس محل یا مکانهای خدمت مسیح صورت گرفته و همونطور که مشاهده میکنید فهرست انجیل مرقس که بر اساس کارهای عیسی به عنوان پسر انسان و خادم خدا تنظیم شده متفاوت هست از فهرست انجیل متی که مطالب خودش رو بر روی مسیح بودن عیسی متمرکز کرد می باشه. دکتر جان مکارتور در کتاب تفسیری خودش فهرست کوتاه‌تری با یک تقسیم بندی ساده ارائه داده که از این قرار هستند. قسمت اول سرآغاز در بیابان از آیات 1 الی 13 باب 1 هست. بخش دوم آغاز خدمت مسیح در جلیل و نواحی اطراف که از باب 1 آیه 14 شروع میشه تا باب 7 آیه 23. قسمت سوم عنوانش از توسعه خدمت مسیح که از باب 7 آیه 24 شروع میشه الی باب 9 آیه 50. بخش چهارم آخرین خدمات مسیح که مربوط به باب 10 آیات 1 الی 52 هست. و بخش آخر، بخش پنجم، عنوانش از تکمیل خدمت مسیح که در باب 16 از آیه 1 الی 20 مربوط میشه. در اینجا به ششمین و آخرین بخش مطالعه امروزمون میرسیم که تحت عنوان تأکید اصلی انجیل مرقس میباشه. انجیل مرقس رو میشه انجیل عمل، اقدام و عکس العمل هم نامید. در تمام صفحات اون با عباراتی برمیخوریم که به عکس العمل مردم در مقابل عیسی اشاره دارن. توجه شما رو به چند نمونه از این عکس العمل ها جلب میکنم. به عنوان مثال در باب 1 آیه 27 میگوید آنها متعجب شدند. مورد دوم ایراد گرفتند، باب 2 آیه 7. یا ترسیدند، باب 4 آیه 41. یا میگه گیج شدند در باب 6 آیه 14. متحیر گشتند، باب 7 آیه 37. دشمنی کردند، باب 14 آیه 1. از این نوع عکس العمل ها در انجیل مرقس لااقل 23 مورد وجود داره. طرز بیان وقایع جالبه و در عکس العمل های مردم میتونیم طرز فکرهای مختلفی رو که امروزه در مورد عیسی وجود داره هم مشاهده کنیم. علاوه بر این موارد فراوانی از گفت و شنودهای عیسی و عکس العمل‌های شخصی او ذکر شده که از این قرارن. مثلا در مرقس باب 3 آیه 5 که میگوید چشمان خود را بر ایشان با غضب گردانیده زیرا که از سنگدلی ایشان محزون بود.
و یا اینکه همونطور که قبلا هم اشاره شد عیسی مسیح دست مردم رو میگیره و یا اونها رو در آغوش میکشه که در مرقس باب 5 آیه 41، باب 7 آیه 33 و باب 8 آیه 23 و باب 10 آیه 16 اشاره شده. در انجیل مرقس عبارات پرتحرک و زنده فراوان دیده میشه. به عنوان مثال عبارت بیدرنگ روح وی را به بیابان برد، باب 1 آیه 12، یا طاق جایی را که او بود باز کرده شکافتند، باب 2 آیه 4، یا اینکه ارواح پلید پیش او به روی در افتادند، باب 3 آیه 11، و یا اینکه امواج بر کشتی میخورد به قسمی که بر میگشت، باب 4 آیه 37، و اینکه آنگاه ایشان را فرمود که همه را دست دسته بر سبزه بنشانند، باب 6 آیه 39. تمام این نکات و نظایر اونها انجیل مرقس رو انجیلی زنده و متحرک میسازه. دو نکته مهم دیگه‌ای که در این رابطه مایلم به اون اشاره بکنم اینه که در متن انجیل مرقس 151 مورد افعالی وجود دارن که وقایع گذشته رو به صورت زمان حال بیان میکنن، و دوم این که بسیاری از افعال به صورت غیر کامل ذکر شدن. این دو نکته نشون میدن که انجیل مرقس کارها را نه به عنوان وقایعی که به انجام رسیده و تمام شدن، بلکه در حین انجام شدن میباشند توصیف میکنه. اینها فقط چند نمونه هست که سبک نیرومند و روحپرور مرقس رو نشون میدن، و از این سبک میتونیم بفهمیم که نویسنده بدون شک از وقایعی سخن میگه که خودش هم شاهد عینی اونها بوده و تاثیر اونها رو در خود و دیگران توصیف میکنه. از قرار معلوم هدف انجیل مرقس بشارتی بوده. او کوشید تا بدون نیاز به ارائه اطلاعات الهیاتی و تعالیم عهد عتیق شخصیت و اعمال عیسی رو با سبکی متفاوت به خوانندگانش عرضه بکنه. داستانها و مضامین کوتاه اون و بحث‌های مربوط به اجرای عملی وقایع روحانی در زندگی روزمره روشیه که یک واعظ به سادگی برای جلب مردم کوچه و بازار به کار میگیره تا اونها رو به سوی مسیح دعوت بکنه. اگرچه سبک این انجیل ادبی نیست، ولی یک تصویر واقعی از عیسی مسیح رو ارائه میده به طوری که نمیشه اون رو به آسانی فراموش کرد. به راستی که عیسی مسیح شیری است که از آسمان به صورت یک بره برای قربانی گناهان ما و یا خدایی است که در جسم انسانی برای رهایی ما اومد. خب دوستان عزیز، از توجه شما به این برنامه بسیار سپاسگزاری میکنم و دعوت میکنم که جلسه آینده هم به ما ملحق بشید تا بتونیم با هم به بررسی انجیل لوقا بپردازیم. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار نگهدار.